خب بسم الله الرحمن الرحیم. موضوع فعلی ما شما SQL Views هست. خب اول بفهمیم که خود SQL Views چی است و هدفش در SQL Server چی است. ببینید که گفته a view is a virtual table. یکی ما شما تیبل اصلی داریم، مین تیبل که توسط خود آبجکت تیبل کریت میشه، و یکی هم در قسمت ویوز در بخش SQL سرور ما شما ورچوال تیبل داریم که این ورچوال تیبل یعنی تیبل اصلی نیست، این فقط یک تیبل تخیلی است که از تیبل اصلی تشکیل میشه و در آبجکتی که به نام ویوز یاد میشه در اینجا چی میشه؟ این ذخیره میشه. میریم در SQL سرور یک دفعه داخل میشیم. دیتابیس است. در قسمت دیتابیس تست دیوی داخل شده. ببینید یکی ما شما آبجکت تیبل داریم. تمام تیبل هایی که ایجاد میکنیم تیبل های اصلی ما شما در اینجا ذخیره میشه. و یکی تیبل البته بخش آبجکت ویوز داریم که تمام ویو های ورچوال در این قسمت چی میشه؟ تنظیم میشه. ورچوال یعنی اصلی نیست، تخیلی است، نااصل. خب حالا این طریقه کارش یه دفعه ببینیم. اول پیش از که کار کنیم یک اندازه معلومات بیشتر دگام داشته باشیم خوبتر است. در این قسمت در این چپتر که ما شما کار میکنیم میبینیم که چطور کرییت، اپدیت و دیلیت یک ویو را میکنیم. چطور اول کرییت میکنیم، بعد از اگر اپدیت کردیم و بعد دیلیت کنیم بخش ویو را. ویو را هدفش شما فهمیدیم که ورچوال تیبل است، تیبل که از تیبل های دیگر تشکیل میشه. این سنتکس هسته create view، بعدا نام ویو as a select column or column names، بعدا from table name و اگر کاندیشن نیاز داشته باشین کاندیشن هم کریت کرده میتونید. خب حالا میایم در قسمت در SQL سرور لاگین میشیم. ما شما در این قسمت ما تیبل های قبلی داشتیم، به طور مثال امپلای تیبل داریم. ما یک دفعه edit روز میگیم، ببینیم که داخل از این چیز انتری است یا قبل دیلیت کردیم. داخل از این چیز انتری نیست. یک اندازه یک انتری میکنیم و ما ویدیو را پاز میکنیم. خب ما شما انتری کردیم تیبل، تقریبا 6 نفر انتری شده تیبل ما شما و میایم در این قسمت. حالا ما میخوایم یک سلکت کنم ببینیم که به کدام شکل برام شما ظاهر میسازه. select static from employee table. حالا اگر اکزیکیوت میکنیم باید مکمل محتویات برای شما نشان میده. بله که نشان میده. حالا ما میخوایم که یک ویو جور کنم برای تیبل خود، مکمل تیبل خود. برای تیبل خود چطور میتونیم یک ویو جور کنیم؟ نظر به سنتکس قبلی که دیدیم create، بعد ویو، بعد نام ویو. نام ویو به طور مثال برش میگم که student tbl view، یک نام برش ست کردیم. بعد از چی باشه؟ از create as a select static from student table. student table نیست دیگه، نه employee table است. شما هم چیز نمیگین نه بچه، اینجا اشتباه کردیم. ep12. خب کریت کو یک ویو باینی نام باشه employee table view. از چی کریت کنه؟ از select static from employee table، یعنی از مکمل تیبل بر ما یک ویو جور کن. خب این را یک اکزیکیوت میگیم commands completed successfully. خب این حال اگر بیایم در قسمت تست دیوی یک ریفرش کنیم، حال در بخش تیبلز که بیایم، تیبل نه، بخش ویوز که کلیک کنیم، اینه ببینین
ep12 view در اینجا کریت شد. ما یک چند دانه ویو دیگه هم جور میکنم، بعد از اون سلکت میکنیم. باز میگم که کریت کو امپیرم ما یک ویو جور میکنم، ورچوال تیبل جور میکنم تنها از بخش اسیستانت ها. چی میگم؟ باز میگم کریت کو ویو، نام ویو چی باشه؟ بر طور مثال برش میگم که امپلای تیبل، امیر یک نام کوتاه بتیم خوبتر است. برش میگم که آفیسر ویو. بعدا از چی باشه؟ select static from employee table، تمام محتویات تمام کالمایشه where post مساوی به آفیسر. اینه. بعد حالا که اکزیکیوت میکنیم باید به نام آفیسر ویو یک ویو رو بر ما شما کریت کنم. یک ویو کریت شد. و یک ویو دیگر هم من کریت میکنم در اینجا از بخش منیجر ها را فرض کنیم یا آفیسر ها را تنظیم کردیم، اسیستانت ها کریت میکنیم ویو، نام ویو اسیستانت as a select static from employee table where post مساوی به اسیستانت باشه. بله این یک اکزیکیوت میگیم، برای شما یک ویو دیگه هم به نام اسیستانت تنظیم شد. و اگر بگوییم که یک ویو دیگه هم تنظیم کنه به کسایی که ماشاتشان از 1000 بالا هستن، باز برش میگیم که کریت کو ویو greater than 1000 یک نام دادیم برش. بعد از او باز از چی باشه؟ select static from employee table where salary greater than 1000. خودشون اگر خواسته با شامل بسازی باز مساوی میگیریم. حالا اگر بریم یک اکزیکیوت کنیم برای شما هم تنظیم میشه. این حال دیگه چقدر ویو که خواسته باشی میتونی تنظیم کنی. این حالا ویوی که یعنی کویری هایی که نیازتان زیاد میباشه کوره رن کنین، همیشه کارتان است، اون نیاز نیست که هر بار امور تایپ کرده باشی. او فقط یک ویو جور کن، هر وقت ضرورت شد رنش کو، میتونی که اونمو ویو را باعث یک کویری استفاده کنی. این حالا ببینیم. بله تغییرات بیاری با تیبل هستی با تغییرات که بیاری اگر استرک که انتخاب میکنی یک چیز واضحه دیگه. خب این حال اگر من در قسمت ویوز ریفرش میکنیم که تمام ویو ها در این جور شده و یک ویو آخری رو من تنظیم میکنم، میگم یک ویو جور میکنم که تمام نام ها تنها در اوزان شود، یک کالم نام ها باشه. من پیرا چی برش میگیم؟ برش میگیم کریت کو ویو، بله نیم ویو باشه، نام ویو ما شما از select name نیم بود تنها یا امپلای نیم بود فکر کنم. بازم یک select static from employees ما یک اکزیکیوت کنم ببینم که اشتباه نکرده باشم. بله نیم است. select name نام کالم from employee table، تمام نام ها را کار دارم. حالا اگر ما شما اکزیکیوت میکنیم یک ویو جور میشه بر ما شما، فقط که او ویو دارای یک کالم میباشه که کالمش هم نام است. حالا اکزیکیوت میگیم. این حالا امی ویو را اگر من خواسته باشم که نتیجهش شو کنم برش میگیم select کو static from، قبلا نام تیبل از ظاهر ما شما میگرفتیم اینجا، حالا ما از ویو میخوایم که معلومات بگیریم. نام ویو را select static from name view، اون در لیست اومد name view را حالا که اکزیکیوت کنیم بر ما شما سعی کنین تنها نام ها را ظاهر. اگر خواسته باشیم که تمام آفیسرها را ظاهر بسازه باز برش میگیم select static from officer view. حالا که اکزیکیوت کنی تمام آفیسرها را بر تو ظاهر میسازه و تمام اسیستانت ها را اگر خواسته باشیم select، یعنی ویو ها را جور کردیم دیگه.
ورچوال تیبل ها تنظیم شد. from assistant view execute میکنیم بخش assistant. به خاطر دیلیت کردن یک ویو ما شما از طریق کمند اگر استفاده کنیم، اینجا به خاطر دراپ کردن ویو ما شما سنتکس داریم دراپ ویو بعدا ویو نیم. از اینجا میاییم برای شما میخوایم که یک ویو را دیلیت کنم که به نام امپلای تیبل ویو است. اینجا برای شما میگیم که دراپ کو ویو را. کدام ویو را؟ ویویی که به نام امپلای تیبل ویو است. این را بر ما دراپش کو. اکزیکیوت که میگیم بر ما شما کامند کامپلیت سکسسفولی ظاهر میشه و یک ریفرش میگیم سعی کو بر ما شما ویو را از اینجا دیلیت کرد. و اگر از خود ویزارد استفاده میکنی کدام مشکل نیست، رایت کلیک از اینجا برش کو که این گپ بسیار ساده است. و این هم موضوعات ویو.